داری هنوز اونا رو؟ بزن اینجا. خیلی خوشحال شدم. شب خوبی داشته مامان همین الان مگه زنگ من نمیدونم اصلا قاباشو نمیدونم چی کار کرد. اون حسنه؟ حسن خوبه. یه دونه قابا خودم خود این کار درد سر Deine Piri vielleicht das mal wohnen. من تجربهش کردم اصلا نگم
مرسی کسی میخواد مرسی مرسی
فیله مرغ آره فیله سلام خوبی؟ سلامش جوراب کوتاه خیلی خنک میخوام قیمتاشون هم بهم میگین؟ حالا خیلی کوتاه هم نباشه یعنی خنک و تابستونی باشه هم اوکی اما تجریشی خواهی تجریشی آره فعلا اینو میبرم تا ببینم چجوریه چند سالشه؟ مرسی حالت چطوره؟ خوبی؟ خوبه خوب باشی همیشه خوشحالم که تو همیشه خوبی تو هر شرایطی من شرایط همیشه بد بوده خوبه که تو خوبی این نفر برای کار سخت بکنم خوب بمونی همیشه
Thank you.